بسم الله الرحمن الرحیم. امروز میم سر رینستالیشن سافتور کار میکنیم که ما رینستال سافتور چه قسم سافتور را رینستال کنیم و در کدام وقت بر ما رینستالیشن ضرورت میشه. در صورتی که یک کامپیوتر دیگه کامپیوتر ما در کدام کامپیوتر که ما مارک سافتور ما اینستال سوره میخوایم به دیگه کامپیوتر تبدیل کنیم و دیگه میخوایم که ورژن اپدیتش آمده ما او را چی کنیم، اپدیت ورژنش اینستال کنیم، یا هم میخوایم که شاتکت روی صفحه بر ما نشان بده دیگه. به خاطر بر ما اینجا اپدیت ورژنش باید رینستال کنیم که اسکرین شاتکت هم شاتکت کس در روی صفحه بر ما در دسکتاپ نشان بده دیگه. پیش ما اینجا مارگ ERP سافتور ستاپش هست. اول میبینیم که سافتور امرای ما در کجا اینستال. سافتور امرای ما در دی درایو اینستال است در با نام مارگ ERP. اینجا پاتش هم اگه ببینیم در دی درایو است با نام مارگ ERP. میم اینجا چی میکنیم، اینجا اگه ببینیم شارتکت مارگ ERP را بر ما نشان نمیده. این صفحه را باز میکنیم. ما امروز رینستال میکنیم. سر دومی کلیک میکنیم. اینجا پرمیشن میخواه که رایت میتیم باش یس میکنیم. بعد زو هم انستالشن شروع میشه. نکس میگیم. اینجا I agree the agreement, I accept the agreement را هم نکس میگیم. بعد از اینجا پتا بر ما نشان که در دی درایو اینستال میشه با نام مارگ ERP فولدر جور میشه دیگه. او تیار اینستال است دیگه. ما رینستال میکنیم. رینستال اینجا نامش که همون نام باشه ایره رینستال میگه. اگه اینجا ما یک اضافه کنم یک تغییرات بیارم در نامش دیگه چی میشه، دیگه اینستال میشه. ایره اینستالشن میگه. ما رینستال میکنیم همون نام میتیم همون درایو دیگه چی میشه، رینستال میشه. یا هم از اینجا مستقیم پادشه انتخاب کرده میتونیم. پیش ما در دی درایو هست صرف دی درایو انتخاب میکنه مستقیم خود نام انتخاب میکنه. نکس میگیم. اینجا میگه اگه میخواین که کریت شارتکت آن دسکتاپ باشه یا نباشه. ما میگیم بله کریت دسکتاپ آیکن. اینا یس میگیم. انتخاب میکنیم. اینا هم نکس. بعد از نکس اینستال یک چند لحظه وقت میگیره و چی میشه، سافتور ما رینستال یا اپدیت میشه یا هم شارتکتش روی دسکتاپ بر ما نشان میده. اینجا اگر ببینیم امرای ما شارتکتش آمد در این صفحه بر ما نشان میده. اینجا هم مارگ ERP شارتکتش آمد و بیکاپ سرورش. اینجا چی میگیم، فینیش میگیم. باز میکنیم دیگه. این سافتور ما چی شده، اپدیت شده دیگه. از این طریق ما سافتور اپدیت کرده یا کریت شارتکت و رینستال ادامه. شکر وقت